سلام دوستای گلم، به کانال خودتون خوش آمدین. ما در این کانال قصد داریم با شنیدن سرگذشت‌های واقعی دوستان از زندگی آنها تجربه بیاموزیم. اگر شما هم به سرگذشت‌های واقعی علاقه‌مند هستین و برای حمایت از ما لطفاً کانال رو لایک و سابسکرایب کنین. سرگذشت امروز از طرف نرگس جون برامون فرستاده شده. نرگس جون میگن خیلی وقت دلم گرفته از روزگار، از دست بچه ها که خواستم باهاتون اینجا درد و دلی کرده باشم. اول سرگذشت مادرم رو براتون تعریف میکنم، بعد از اون میرم سراغ سرگذشتی که برا خودم پیش اومده. من یه زندگی خیلی آرومی داشتم که الان ترجیح میدم زندگی مادرم رو براتون تعریف کنم که فراز و نشیب خیلی زیادی داشته. خواستم اینجا برا دوستان به اشتراک بگذارم. از زمانی که یادم میاد مادرم یکی از چشماشو از دست داده بود. من یه برادری دارم که چند سالی از خودم بزرگتره و من فرزند دوم پدر و مادرم هستم. ما یه خانواده 4 نفره خیلی آروم و ساکتی بودیم که همه زندگیمون روی روال بود. مادر من موهای خیلی زیبایی داشت که مجعد و خرمایی بود. اونا رو طوری تو صورتش میریخت که اون قسمت چشمش که آسیب دیده بود پیدا نباشه. من اون زمان که خیلی کوچیک بودم یه روز از مادرم پرسیدم مامان چشمتون چی شده؟ مادرم گفت هیچی، سنگ خورده تو چشمم. زمانی که کوچیک بودم داشتم تو کوچه با بچه ها بازی میکردم که یه سنگ خورد تو چشمم. ولی وقتی که بزرگتر شدم دیگه از مادرم چیزی در مورد چشمش نمیپرسیدم. اصلا دلم نمیخواست با سوالم مادرم رو ناراحت کنم، چون میدونستم از یادآوری این موضوع ناراحت میشه و به هم میریزه. هر وقت میخواست موهاشو مرتب کنه یه طوری مرتب میکرد که موهاشو بریزه روی چشمش و موهاشم همیشه جلوی چشمش میومد و اذیتش میکرد. پدر من شغلش آزاد بود. یه مغازه داشت که داخلش رنگ برای ساختمون میفروخت. پدرم از نظر ظاهر یه مرد قد بلند و درشت اندام و خوش‌هیکلی بود که با اینکه مغازه دار بود ولی هر هفته 1-2 روز از خونه بیرون میرفت. وقتی که از مادرم میپرسیدم که چرا بابا خونه نمیاد، میگفت میره شهرهای مختلف و یه سری کاراشو اونجا انجام میده. چند سالی مادرم با همین حرفاش منو مشغول کرده بود، تا اینکه یکم که بزرگتر شدم متوجه شدم که پدرم توی یه شهر دیگه ازدواج کرده و هر هفته 1-2 روز میره اون شهر رو به اون خانم سر میزنه. اون خانومم بچه‌ای نداشت، یعنی بچه دار نشده بود. من که از اول به درس و مدرسه علاقه‌ای نداشتم تا کلاس 6 بیشتر درس نخوندم و تو خونه گلدوزی میکردم. من از مادرم گلدوزی یاد گرفته بودم و تو خونه با مادرم گلدوزی میکردم. مادرم یه زن خیلی آروم و ساکت بود که با آرامشش از ما نگهداری میکرد. با همون صحبت میکرد. برادرم که رفت خدمت سربازی، اون موقع منم دیگه بزرگتر شده بودم و کمک حال مادرم بودم. یه روز به مادرم گفتم مامان ناراحت نیستی که بابا ما رو میذاره و میره به اون خانم سر میزنه؟ گفت نه مادر، من دیگه عادت کردم. هر اتفاقی تو زندگی آدم تکرار بشه یه جورایی آدم بهش عادت میکنه. دیگه شروع کرد برام تعریف کردن که اون زمان که من 16-17 سالم بود توی خانواده‌ای بودم که دستمون باز بود. ما یه خانواده متوسط رو به بالا بودیم. پدرم یه پسر داشت که از زن قبلش بود. وقتی اون زن رو طلاق داده بود با مادر من ازدواج کرده بود. اسم مادرم معصومه است. معصومه تو خانواده پدرش تک دختر بوده که مادرش 3 پسر داشته که بعد از اون معصومه رو به دنیا میاره. معصومه یه دختر خوشگل قد بلند و خوش‌هیکلی بود که مادرم میگفت برادر ناتنی من ازدواج کرده بود. یه ازدواج ناموفق. در آخرم خانومش بهش خیانت کرده بود و برادرم هم برگشته بود خونه پدر و مادرم. از زمانی که پدر من با مادرم ازدواج کرده بود این آقا
پسر رفتار خیلی بدی با مادرم داشت. از زمانی هم که از ازدواج خودش ناموفق شده بود کلاً به یه پسر بد اخلاق تبدیل شده بود که تو خونه به کار همه کار داشت و همه رو اذیت میکرد. ولی خب مادرم هر طوری بود باهاش کنار میومد. من یادم زمانی که من از خونه میخواستم برم بیرون خیلی ازم ایراد میگرفت. یا به مادرم میگفت خودت باهاش برو، یا کلی از سر و وضع من ایراد میگرفت و اذیتم میکرد. منم اصلا دوستش نداشتم. تا اینکه یه روز که داشتم با مادرم از بازار برمیگشتم یه آقا پسر جلوی ما سبز شد و با مادرم یکم حرف زد و بعد ما برگشتیم خونه. من متوجه نشدم که با مادرم چی گفت. وقتی که رسیدیم خونه از مادرم پرسیدم مامان اون آقا پسر چی گفت؟ مادرم گفت این آقا پسر میگه که من از دختر خانم شما خوشم اومده و چند وقت تعقیبش میکنم که تصمیم گرفتم بیام جلو و ازش خواستگاری کنم. ولی خب وقتی که دیدم خانواده شما یه خانواده مرفه و پولداری هستین گفتم بگم که من چیزی ندارم. از شهرستان اومدم برای کار. حتی پدر و مادرم ندارم. فقط یه خواهر دارم که شوهرشم خیلی بددل و شکاکه. به خاطر همین من نمیتونم بیارمش خواستگاری. ولی اگه شما به هم اجازه بدین من خودم میام صحبتای اولیه رو میکنم و اگر حرفامون به نتیجه رسید بعد میرم به شهرستانمون و خواهرم و شوهرش رو با خودم میارم. وقتی که پدرم اومد خونه مادرم حرفاشو به پدرم انتقال داد که پدرم گفت نه اول این که اینا مال شهرستانن و چیزی هم که نداره. من این خانواده رو اصلا تو خونم راه هم نمیدم. اگر این دفعه اومد حرفی زد بهش بگو پدرش گفته نه دیگه دنبال دختر ما بیا، نه ما به تو دختر میدیم، دست از سر ما و دخترمون بردار. من وقتی حرفای پدر و مادرم رو شنیدم از اون به بعد دیگه توجهم به اطرافم جلب شد. هر وقت که میخواستم از خونه بیرون برم و اون زمانم یه کوچه پایین تر از خونمون یه کلاس قرآن بود که میرفتم قرآن یاد بگیرم. تنها جایی که من هر موقع میخواستم برم برادرم ازم ایراد نمیگرفت و حرفی نمیزد همین کلاس قرآن بود. من که دیگه توجهم به اون آقا پسر جلب شده بود و خیلی هم ازش خوشم اومده بود که گفته بود از دخترتون خوشم اومده و دوستش دارم. وقتی که از خونه میزدم بیرون همینطور اطرافم رو چش میکردم که ببینمش. بیشتر اوقات هم میدیدم که همراه همون پشت سرم میاد. روزای اول با هم حرفی نمیزد، همینطور پشت سرم میومد. ولی یه مدت که گذشت شروع کرد با هم حرف زدن. اسمش رو بهم گفت. اسمش محمد بود. گفت اسمم محمده و خیلی تو رو دوست دارم، ولی پدرت اجازه نداده که بیام برای خواستگاری. منم که نمیدونستم باید چی بگم، فقط یه لبخند رضایت بهش زدم و گفتم انشالله پدرمم راضی میشه. دیگه هم چیزی نگفتم. همینطور ما به همین چند کلمه راضی بودیم تا اینکه یه مدت که همینطور گذشت یه روز که برادرم روی پشت بوم بود و داشت با کبوتراش بازی میکرد من و محمد رو با هم دیده بود که داریم با هم به سمت خونه میاییم. انگار چند باری ما رو اینطوری دیده بود ولی حرفی نزده بود تا اینکه به حساب خودش یه روز بیاد جلومون سبز بشه و حالمون رو جا بیاره. یه روز که من با یکی از دوستام داشتیم از کلاس قرآن برمیگشتیم دیدم محمد طبق روزای قبل سر کوچه وایساده. منم یه لبخندی بهش زدم که دیدم همون لحظه برادرم از تو خونه پرید بیرون. با دوتا از دوستاشم هماهنگ کرده بود که ستایی ریختن سر محمد و شروع کردن به کتک زدن محمد. اینقدر به شدت محمد رو میزدن که من دیدم اگه جلو نرم ستایی این پسر بیچاره رو میکشن. رفتم پریدم جلوشون و گفتم چی کارش دارین؟ چرا میزنیدش؟ وقتی که من این حرف رو زدم برادرم خیلی از برخورد من بدش اومده بود که چرا رفتم جلوشون رو گرفتم و از محمد طرفداری کردم. میگفت تو جلوی دوستام آبرومو بردی. الان میگن
خواهرش هم تنش میخواره که طرفداریشو کرده. همون لحظه به هم گفت فعلا تو برو خونه تا من بیام به حسابت برسم. یکم که پا به پا کردم و وقتی دیدم محمد بلند شد و با سختی دستشو به دیوار گرفت و رفت، منم برگشتم خونه. وقتی که رسیدم خونه برادرم هم پشت سرم اومد. به قدری منو کتک زد که نفسم بالا نمی اومد. برعکس اون روز مادرم هم خونه نبود که بیاد جلو و نذاره که کتکم بزنه. برادرامم از ترسشون رفته بودن تو اتاق و میترسیدن بیان بیرون. میترسیدن که اگر بیان بیرون اونا رو هم بزنه. چون هر موقع برادر ناتنیم ناراحت میشد اصلا رفتارش دست خودش نبود و هیچ چیز جلودارش نبود. یه سیمی کنار حیاتمون داشتیم که اون سیمو برداشت و اینقدر با اون سیم رو تن و بدنم میزد که جاش مثل آتیش تیر میکشید. منم که خیلی از دستش ناراحت بودم کوتاه نمی اومدم و جوابشو میدادم. بهش گفتم تو چی از جون ما میخوایی؟ تو اصلا برادر ما نیستی. اونم رفت تو انباری. ما تو انباریمون یه شلاقی داشتیم که پدرم میگفت اون زمان که جوون و نوجوون بوده میرفته اسب سواری و اون شلاق برای اسب سواری بوده که اونو برادرم آورد و وقتی که میکوبید به بدنم برق از چشمام بیرون میزد و هیچ کجا رو نمیدیدم. انقدر با اون شلاق به بدنم زد که یه جورایی بیهوش شده بودم. وقتی برادرام از داخل اتاق دیده بودن من دیگه هیچ حرفی نمیزنم و حرکتی هم نمی کنم، یکی از برادرام که دلش به حالم سوخته بود که نکنه بمیرم به خودش جرأت داده بود و اومده بود منو از زیر دست و پای برادر ناتنیم نجات داده بود. البته خودشم طفلی چند تا از اون شلاقا به بدنش خورده بود. چند لحظه که گذشت مادرم اومد. وقتی که حال و روزم رو دید شروع کرد به ناله و نفرین کردن به برادر ناتنیم که الهی دستت بشکنه، بچم داره میمیره. بعدم از ترسش این که من نمیرم هر طوری بود یکی از همسایه ها رو خبر کرده بود و با کمک آقای همسایه منو بردن بیمارستان. من اصلا حال خودم رو نمیفهمیدم. دکتر که اومد و منو معاینه کرد فقط دستم روی چشمم گذاشته بودم و ناله میکردم. وقتی که دکتر چشمم رو معاینه کرد گفت یکی از این ضربه ها که خیلی هم محکم بوده خورده به چشمش و عصب چشمش رو درگیر کرده. انقدر عمقی زیاد بوده که نتونسته بودن کاری بکنن. به مادرم گفته بودن ما باید چشمش رو عمل کنیم. اگر ما چشمش رو عمل نکنیم چون چشمش حساسه و فشار به اون زیاد بوده اون یکی چشمش هم آسیب میبینه و هر دو چشمش رو از دست میده. وقتی که این اتفاق برای من میفته مادرم میاد و به پدرم میگه یا جای من و بچه هم تو این خونه است یا جای این پسر، یا این باید از این خونه بره یا من و بچه هم. اون موقع که پدرم چاره ای نداشته و حال و روز منو میبینه عذر برادرم رو میخواد. اونم رفت و کل فامیل رو پر کرد که من به جرم این از اون خونه بیرون رونده شدم چون دخترشون کارای بدی میکرد و بی‌حیایی میکرد. من چون اعتراض میکردم منو از اون خونه بیرون کردن. ولی خب مادرم کم و بیش به اقوام و فامیل گفته بود که برای چی از اون خونه بیرونش کردن و چه بلایی سر من آورده. از اون طرف اتفاقی که برا محمد میفته چون کتک زیادی از برادرم و دوستاش خورده از ترسش برمیگرده میره تو همون اتاقی که اجاره کرده بوده. یه 2 روزی اونجا استراحت میکنه تا بتونه رو پاش بمونه و راه بره. ولی خب بازم میترسیده که اونجا بمونه چون محمد تو همون محل ما نقاشی میکرد، نقاش ساختمون بود و به طور دوره‌گرد کار میکرد. همسایه ها به هم سپرده بودن و به هم معرفیش میکردن. اونم با معرفی همسایه ها قبول میکرد و میرفت خونه های مختلف. ولی خب بعد از کتک خوردن از برادرم و دوستاش از ترسش دیگه تو محلمون برنگشت و رفت.
بعد از چند روز که اوضاعش بهتر میشه برمیگرده شهرستان خودشون. میره پیش خواهرش و جریان رو بهش میگه که چه اتفاقی براش افتاده. میگه من دختری رو دوست داشتم که برادرش فهمید و منو کتک زدن. منم دیگه میترسم که برم تو اون محل و کار کنم. محمد این حرف رو به خواهرش میزنه و از حال منم خبر نداشته که چه اتفاقی برای من افتاده. اون روز که داشته جریان رو برای خواهرش تعریف میکرده، شوهر خواهرش میشنوه و بهش میگه ای بابا، تو چقدر خوشخیالی پسر. مگر دخترای تهرونو به ما شهرستانیا میدن؟ تو اصلا به نظر من از اول اشتباه کردی که رفتی سراغش. دیگه هم نمیخواد برگردی تهران. همینجا بمون تو شهرستان خودمونو همینجا کار کن. شوهر خواهرش میگه بیا یه کاری کن. همینجا از شهرستان خودمون زن بگیر. بعد با زنت برو تهران که دیگه نری دنبال این کارا. تو اونجا که کس و کاری نداری که اگر برات اتفاقی بیفته بیان پشت و پناهت بشن. این حرفا رو میزنه و چند روزی که میگذره شوهر خواهر محمد به خواهر محمد میگه بیا یه کاری کن. با محمد صحبت کن که قبول کنه با خواهر من ازدواج کنه که هم خیال ما ازش راحت بشه هم خودش سر و سامون بگیره. شوهر خواهر محمد یه خواهری داشته که قیافه خوبی نداشته. یه هیکل چاق و قد کوتاهی هم داشته. هرچی هم خواستگار براش می اومده یا سن و سالشون بالا بوده یا باید زن دوم و سوم اون آقایون می شده. یه جورایی تو خونه مونده بوده. خواهر محمد وقتی که شوهرش این پیشنهاد رو میده میاد و با محمد صحبت میکنه. محمد میگه باشه خواهر، بذار فکرامو بکنم ببینم چی میشه. خواهر محمد که میبینه محمد میگه بذار فکرامو بکنم و ببینم چی میشه میاد به شوهرش میگه تو یه کاری کن. برو با مادر و خواهرت صحبت کن، یه قراری بذار که یه روز با محمد بریم خونه مادرت اینا. اونم میره و قرار و مداراشون رو میذارن. دیگه محمد رو یه روز بر میدارن و میبرن خونه مادرش اینا. محمد از قبل با خواهر و شوهر خواهرش دیده بوده، ولی خب اونطوری که بخواد به نیت خواستگاری و ازدواج نگاهش کنه نبوده. اون روز یکم نگاهش میکنه که میبینه هیچ مدل از این دختر خوشش نمیاد، ولی خب به خاطر اینکه همون موقع تو ذوق خواهر و شوهر خواهرش نزنه به خواهرش میگه بذار من برم فکرامو بکنم، یه چند روز دیگه بهتون خبر میدم. بعدم یه 2 روز که خونه خواهرش میمونه به خواهرش میگه راستش من پشیمون شدم، دلم نمیخواد به این زودی ازدواج کنم. خواهرش میگه ای بابا چی میگی پسر؟ ما رفتیم باهاشون حرف زنیم، الان شوهر من ناراحت میشه. ولی خب محمد حرفی نمیزنه و میگه این تصمیم منه. شب میشه و وقتی شوهر خواهرش میاد خواهرش جریان رو بهش میگه که محمد پشیمون شده و میگه و راستش دلم نمیخواد به این زودی ازدواج کنم. ولی همینطور که خواهرش به محمد گفته بوده شوهرش ناراحت میشه و بهش میگه یعنی چی؟ مگه ما مسخره ایم؟ من برم به مادر و خواهرم چی بگم؟ این پسر اگر نمیخواست ازدواج کنه پس چرا اومد خواستگاری؟ الان من حرف زدم، گفتم برادر زنم میخواد باهات ازدواج کنه. مادر و خواهرم هم رفتن به فامیل گفتن، الان خواهرم انگشت نشون میشه. خلاصه یه جوری شلوغش میکنن که انگار محمد ناف بریده این دختر بوده و اسمش از اول روی اون دختر گذاشته بوده. محمد که مقاومت میکنه خواهرش میزنه زیر گریه و التماس میکنه که اگه تو قبول نکنی با این دختر ازدواج کنی شوهر منو تهدید کرده که با یه بچه طلاقم میده. میگه چرا باید اسم برادرت میومد روی خواهر من؟
خلاصه محمد مجبور میشه به خاطر خواهرش و اینکه زندگی خواهرش از هم نپاشه قبول کنه و اون دختر رو عقد کنه. بعدم کاراشون رو انجام میدن و با یکم وسایل شخصی برمیگردن تهران. تو همون اتاقی که محمد اجاره کرده بوده شروع میکنن به زندگی کردن. محمد که محل کارشم تو همون محل بود خیلی ساکت سر به زیر میرفته سر کار و برمیگشته که برادر معصومه نبیندش و دوباره براش شر درست نکنه. دیگه از اینم که برادر معصومه از اون خونه رفته و اتفاقی که برا معصومه افتاده بوده بیخبر بوده. گهگاهی هم چش میکرده که وقتی که دخترها میرفتن کلاس قرآن ببینه معصومه رو میبینه یا نه، ولی میدیده که از معصومه خبری نیست. حالا اتفاقی که برا خانواده معصومه تو اون چند ماه افتاده بوده این بوده که پدر معصومه به مادرش میگفته یه جوری از اون پسر که باعث شد دختر من انقدر کتک بخوره و به این روز بیفته یه خبر بگیر، ببین کجا رفت. با بلایی که باعث شد سر دختر من بیاد حالا دیگه کسی دختر منو نمیگیره و دختر من زندگیش تباه شده. اگه بیاد خواستگاری من اجازه میدم که باهاش ازدواج کنه، چون هم دخترمون اون پسر رو دوست داره همین که کسی دیگه سراغش نمیاد. هر طوری شده به گوشش برسون که بیاد خواستگاری و بهش بگو که من اجازه خواستگاری رو دادم. ولی خب دیگه از محمد هیچ خبری نداشتن تا اینکه یه روز که محمد تو همون محل یه ساختمونی رو قبول کرده بوده که بره نقاشیشو انجام بده. وقتی که میرسه تو محل مادر معصومه چشمش به محمد میفته، میره جلو و باهاش احوال پرسی میکنه. یکم این پا و اون پا میکنه که محمدم از همه جا بی خبر خیلی ترسیده بوده که این زن میخواد بهش چی بگه. یکم که حرفاشو مزه میکنه به محمد میگه شما نمیدونید از اون روز که برادر معصومه شما رو با هم دیده و اون برنامه به پا شد نمیدونین چه بلایی سر دخترم اومد. خودتون که نصف جریان رو اطلاع دارین. معصومه همون موقع که طرف شما رو گرفته بود و ازتون پشتیبانی کرده بود اتفاقی براش میفته که برادرش میاد خونه و حسابی کتکش میزنه. محمد وقتی میشنوه که چه اتفاقی برا معصومه افتاده خیلی جا میخوره و ناراحت میشه و میگه راستش منم از ترسم رفتم شهرمون و اونجا خواهر شوهر خواهرم و به زور به عقدم در آوردم. خدا شاهده من اصلا نمیخواستم ازدواج کنم. من دختر شما رو دوست داشتم و دلم پیش معصومه بود، ولی خب میترسیدم از برادرش دیگه بیام تو محله. بعدم که جریان رو برا خواهر و شوهر خواهرم تعریف کردم اونا پیشنهاد دادن که از شهر خودمون زن بگیرم و با زنم بیام تهران که دیگه حرفی نمونه و زندگیمو شروع کنم. ولی خب الان که شما این حرفا رو زدین خیلی ناراحت شدم و یه جورایی دارم عذاب وجدان میکشم. مادر معصومم که فکر میکرد این پسر عاشق دخترش بوده و اصلا فکرشم نمیکرد به این زودی همه چیز رو فراموش کرده باشه حسابی جا میخوره و ناراحت میشه و برمیگرده خونه و جریان رو به شوهرش میگه. به شوهرش میگه که اون پسر رو تو محل دیده و جریان معصومه رو بهش گفته. ولی خب میگه همون زمان من رفتم تو شهر خودمون و ازدواج کردم. وقتی مادر معصومه جریان رو به پدرش میگه اونام دیگه ناچار بی خیال اون پسر میشن. چند ماهی از اون جریان میگذره، ولی از اون طرف محمد با شنیدن حرفای مادر معصومه دوباره فکرش درگیر معصومه میشه و تو فکر معصومه میره. پیش خودش فکر میکرده که چقدر نامردی کردم در حق این دختر. این دختر طفلی به خاطر من چشمشو از دست داده.
لابد چقدر طرفداری منو کرده که برادرش این بلا رو سرش آورده. خلاصه محمد اینقدر تو فکر معصومه بوده که حتی شبا که میخوابیده و سرش رو روی بالش میذاشته میرفته تو فکر معصومه و تا صبح گریه میکرده. یه موقع هم که خانومش متوجه میشده و بهش میگفته چرا ناراحتی و گریه میکنی، میگفته یاد پدر و مادرم افتادم. چند ماهی که حدود 6-7 ماهی می شده که از این جریان میگذره، محمد پیش خودش میگه من میرم خواستگاری معصومه. من که از اولم این دختر رو نمیخواستم. انقدر اینا رو سرم راه رفتن تا من با دخترشون ازدواج کردم. الانم که میتونم بیشتر کار کنم و خرج 2 خانواده رو بدم. بعدم به عشق این که معصومه در کنارمه و مهمترم این که دوستش دارم و به خاطرش هر کاری انجام میدم، به خاطر اینکه به خاطر من نقص عضو شده میرم خواستگاریش. چند وقتی که پیش خودش فکراشو میکنه تصمیم میگیره که بره و باهاشون صحبت کنه. یه روز میره خونه یه معصومه و بهش میگه من زنمو دوست ندارم، به زور باهاش ازدواج کردم. الانم من هر کاری میکنم و نمیتونم از معصومه از فکرش بیخیال بشم و بیرون بیام. شما برا من یه راه چاره‌ای پیدا کنید. پدر و مادر معصومه یکم که با هم مشورت میکنن و فکراشونو میکنن قبول میکنن. پدر معصومه به محمد میگه باشه با هم ازدواج کنید. منم هدیه عروسیتون، چون تو یه زن دیگم داری و وضع مالی آنچنانی هم نداری که بخوای 2 خونه بگیری، یه خونه هدیه میدم به دخترم و با هم برید و زندگیتون رو شروع کنید. وقتی که اونا قبول میکنن محمد خیلی خوشحال میشه و میاد به زنش میگه من چند تا کار گرفتم و یه چند روزی باید برم سر کار. باید همونجا تو محل کارم بمونم تا کارم تموم بشه و تحویل بدم. تو برو پیش پدر و مادرت. منم تا چند روز دیگه که کارم تموم شد میام پیشت. هر طوری بوده زنش رو میفرسته شهرستانشون و خودشم میاد خونه یه معصومه. بعدم عاقد میارن تو همون خونه و معصومه رو به عقد محمد در میارن. پدر و مادر معصومم خیلی خوشحال بودن که عشق این پسر واقعی بوده و بالاخره با همه اتفاقایی که افتاده برا دخترشون، ولی بازم قبول کرده و با دخترشون ازدواج کرده که دخترشون تو خونه نمونه که براش حرف در نیارن. پدر معصومم همونطور که قول داده بود یه خونه به اسم معصومه میکنه و یکم هم براش جهیزیه میگیره و محمد و معصومه میرن سر خونه و زندگیشون. چند روز که میگذره و زن محمد از شهرستان برمیگرده اوایل متوجه نمیشه، چون محمد شبا پیش زن اولش بوده و روزا میرفته پیش معصومه که بهش سر بزنه. ولی چند وقتی که میگذره محمد خسته میشه. پیش خودش میگه این چه کاریه؟ بالاخره امروز نه چند روز دیگه این دختر باید متوجه بشه. پس چرا انقدر خودم و معصومه رو اذیت کنم؟ بعد میره و جریان رو به زنش میگه. بعدم میره و همه جریان رو برای معصومم تعریف میکنه. به زن اولش جریان رو میگه که من قبل از تو دختری رو دوست داشتم و جریان رو کامل براش تعریف میکنه. بعدم میگه به خاطر اون اتفاقی که براش افتاده نامردیه که من باهاش ازدواج نکنم. الانم با تو کاری ندارم، تو بشین سر زندگی، تو هیچ چیز برا تو فرقی نمیکنه. وقتی محمد این حرفا رو به زنش میزنه خیلی ناراحت میشه. چند وقتی که ناراحتی میکنه و گریه زاری میکنه یه روز به محمد میگه من باید برم و جریان رو برا برادرم بگم که تو با هم چی کار کردی و چه اتفاقی برام افتاده.
هرچی محمد باهاش صحبت میکنه که نمیخواد بری و جریان رو بگی، ولی میگه نه، من اینطوری نمیتونم زندگی کنم. بعدم یه روز برمیگرده و میره شهر خودشون پیش برادرش. بعد جریان رو برادرش میشنوه و خیلی ناراحت میشه. به خواهرش میگه نمیخواد برگردی تهران، همینجا بمون تا تکلیفشو معلوم کنم. بعدم یه ماشین میفرسته که وسایل خواهرشو برگردونن. به راننده ماشین پیغام میده که به محمد بگو که بیاد تا تکلیف خواهرمو معلوم کنه. خلاصه این ماجرا طوری میشه که پدر اون دختر میگه الان کاری که نباید بشه شده، اتفاقی که نباید میافتاده اتفاق افتاده. الانم نمیتونه اون دختر رو طلاق بده، نه ما دلمون میخواد دخترمون رو طلاق بده و یه دختر طلاق گرفته تو خونمون داشته باشیم. اینطوری دخترمون انگشت نشون فامیل و دوست آشنا میشه. فقط میاد و به محمد میگه شما باید به من یه قول بدی که دختر من تو خونت اذیت نشه و چیزی کم و کاس نداشته باشه. محمدم قول میده که هیچ مدل کم اون دختر نذاره. این میشه که پدر دختر دست دخترشو میذاره تو دست محمد و با هم برمیگردن تهران. توی همون اتاق اجاره‌ای که زندگی میکردن و دیگه قبول میکنه که زندگیش با قبل فرق کرده و شوهرش 2 زن داره. معصومم که کلن بعد از اون اتفاقی که براش افتاده بوده میدونسته با نقص عضوی که داره چاره ای جز این نداره که صبوری کنه و قبول کنه که شوهرش یه زن دیگه هم داشته باشه. سالها به همین منوال میگذره و هر طوری بوده با کم و زیاد و خوب و بد داشتن زندگی میکردن. زن اول محمد بچه دار نمی شده و هیچ بچه ای نداشته، ولی معصومه تو اون چند سال صاحب یه دختر و یه پسر شده بوده و دیگه محمد همه دین و ایمونش شده بوده و معصومه و بچه هاش. ولی خب به خاطر قولی که به پدر اون دختر داده بوده و پایبند به قولش بوده بین این 2 زن فرق نمیذاشته که بعد از گذشته چند سال وقتی زن اولش پدرش فوت میکنه و میبینه بچه ای هم که نداره بخواد اینجا بمونه، تصمیم میگیره برگرده شهر خودشون و اونجا شروع به زندگی کنه. وقتی که برمیگرده شهرستان خودشون، محمد هر چند روز یک بار هم میرفته که بهش سر بزنه، هم براش خرجی میبرده. الان که چند سالی گذشته و سن منم بیشتر شده، مادرم تصمیم گرفت که جریان رفتن بابا به یه شهر دیگه و چند روز موندنش رو برام تعریف کرد. من تا به حال فقط از مادرم شنیده بودم که میگفت پدرت یه مغازم توی شهرستان داره که باید چند روز یک بار بره به اون مغازش هم سر بزنه. در صورتی که اینطور نبود و مادرم نمیخواست واقعیت رو بهم بگه. چون سنم کم بود و تحت تاثیر قرار میگرفتم، مادرم دلش نمیخواست که اعصاب منم خورد کنه. اینم بگم که زمانی که من بچه بودم میدیدم عمم که گهگاهی میومد خونه ما، ولی ما اجازه نداشتیم بریم خونه عمه. تا اینکه یکم که بزرگتر شدم متوجه شدم که شوهر عمه من با پدرم میونه خوبی نداره. اون زمان یه مدت کلاً اجازه نمیداده که نه عمه بیاد به پدرم سر بزنه، نه اجازه میداده پدر من بره به خواهرش سر بزنه. ولی خب کم کم چند سالی که میگذره به عمه اجازه میده که با بچه هاش بیاد و به پدرم سر بزنه. عمه در سال 2-3 بار می اومد خونه ما. 5 بچه داشت که وقتی می اومدن خونمون کلی خونمون شلوغ می شد و از اومدن عمه و بچه هاش خیلی خوشحال می شدیم. مادرم زیاد اهل معاشرت نبود و
فقط ما با عمه ارتباط داشتیم. مادرم خواهری که نداشت. 3 برادراشم رفته بودن خارج از کشور و از برادر ناتنیشم به قدری کینه داشت که بعدش می اومد کسی حرفی ازش جلوی مادرم بزنه. تقریباً 15-16 سالم بود که با امیر شوهرم ازدواج کردم. من و امیر یه زندگی خیلی آرومی داشتیم که بعد از چند سال صاحب 2 پسر شدیم. از زمانی که پسرای من با فاصله 1 سال پشت سر هم به دنیا اومدن ما خیلی حواسمون بهشون بود. هم من خیلی معتقد بودم به تربیت بچه، هم شوهرم. تا زمانی که کوچیک بودن ما حتی مهمونی نمی رفتیم و همه مدل وقت و زمانمون رو صرف تربیت پسرامون می کردیم. من دلم می خواست وقتی بچه هم بزرگ شدن درس بخونن تا به جای خوبی برسن. به خاطر همین تمام عمر و زندگیمون رو برا پسرامون گذاشتیم. درس خوندنشون، دوست و رفیقاشون همه زیر نظر خودمون بود تا اینکه پسرها بزرگ شدن. پسر اولم که میخواست بره دانشگاه بهش گفتم تو رو خدا یه کاری کن تهران بیفتی، من اصلا طاقت دوری تو ندارم. پسرم هم قبول کرد. بار اول که دانشگاه شرکت کرد شهر دیگه ای قبول شد، ولی به خاطر ما نرفت. دوباره تلاش کرد و سال بعد امتحان داد که شکر خدا تو شهر خودمون قبول شد. پسر و دومم داشت حسابی درس میخون تا بتونه تو شهر خودمون قبول بشه. پسر بزرگم وقتی که دانشگاه رو گذرون چند وقتی بود که زمزمه خارج از کشور تو ذهنش افتاده بود. میگفت اونجا آیندمون بهتره. دوستام رفتن و میگن اونجا فامیل داریم که حسابی ازمون پشتیبانی میکنن. تازه داییای خودمم که اونجان و مواظبم هستن. ببین دایی ها رفتن، الان چه وضع و اوضاع خوبی دارن. منم میخوام برم. منم که حسابی بهش وابسته بودم، هر وقت اسم اینو می آورد که میخوام برم، اسمش که می اومد که داره میره بند دلم پاره میشد. ولی خب انقدر اصرار کرد که میخوام برم که اینجا بمونم، هیچ کار برام پیدا نمیشه و هیچ کاره میشم. خلاصه هر طوری بود با تهدیداش ما رو مجبور کرد که اجازه بدیم بره. نمیدونید چه روزایی به ما گذشت. زمانی که پسرم از پیشمون رفت تمام دلخوشیم فقط این بود که هر چند روز یه بار باهاش صحبت کنم و تصویرش رو ببینم. پسرم الان موفقه. منم یه جورایی خوشحالم براش که باعث جلوگیری از پیشرفتش نشدم. ولی فقط اینو میخوام بگم که دلم میخواست خوشبختی پسرمو در کنار خودمون میدیدم. خلاصه جریان پسر بزرگم اینطوری گذشت. وقتی پسر دوم من رفت دانشگاه، توی دانشگاه با دختری آشنا شده بود که به خاطر اینکه میدونست ما روش حساسیم به ما چیزی نگفته بود، ولی با اون دختر رابطه داشته بود، قول و قراراشون هم گذاشته بودن. من دیدم وقتی که پسرم فارغ التحصیل شد گفت مامان من یه چند سال میرم به یکی از کشورهای همسایه، اونجا یه دوره‌ای هست که باید بگذرونم و چند وقت دیگه برمیگردم. بهش گفتم تو رو خدا تو هم مثل برادرت ما رو نذاری و بری. امید من و پدرت فقط به شما هاست. دلمون میخواد تو مملکت خودمون بمونین و پیش خودمون خوشبخت بشین. ولی گفت نه، خیالتون راحت، کارم تموم شد خیلی زود برمیگردم. ولی ما بی خبر از این که پسرم با همون دختر با هم قول و قرار گذاشتن و رفتن به اون کشور. اونجا به ما چیزی نگفت. وقتی که رفت ما براش پول فرستادیم که رفت خونه گرفت. حالا نگو این دختر که مدتیه با پسرم دوست بوده و با هم رابطه داشتن پدر نداره.
برادرشم خارج از کشوره. این دختر با مادرش با پسرم صحبت کردن و پسرم رو راضی کردن که با هم برن به اون کشور و با هم زندگی کنن. قصدشون هم این بوده که بعد از یه مدت که پاگیر شدن برن همون کشوری که برادرش هم هست و دیگه اصلا قصد برگشت نداشتن. وقتی که پسرم از ایران رفت به اون کشور، بعد از چند وقت که کاراشونو کردن و دیگه پاگیر شدن، یه روز به هم زنگ زد و گفت من اون زمان که ایران بودم با دختری آشنا شدم که اون موقع به شما نگفتم، چون گفتم الان اگر بهتون بگم میترسین که این دختر کیه و چیه، ولی الان این دختر یه دختر خیلی خوبیه که به خاطر من قبول کرده که ما مادرش بیان به این کشور که من تنها نباشم. بعدم گوشی رو داد به اون دختر و مادرش که من باهاشون تصویری صحبت کنم و ببینمشون. وقتی من تصویرشون رو دیدم، خدا میدونه نمیخوام بدگویی کرده باشم، ولی خب از چهره و سبک صحبت کردنشون مشخص بود که اصلاً به ما و خانواده ما نمیخورن. اصلاً هیچ حد و مرزی ندارن و یه جورایی از اون سبک خانمای بیبند و بار هستن. اونا میخوان پسر و منو وسیله قرار بدن برای پیشرفت خودشون که برن پیش برادرش. وقتی من به این تصمیمشون فکر میکردم فقط به پسرم میگفتم من نمیگم از اون دختر جدا شو، عیبی نداره، حالا که دوستش داری باهاش ازدواج کن، ولی خب بیا تو مملکت خودمون، حداقل تو بمونی برام. که پسرم گفت نه مادر من، نمیتونم برگردم، مگه من با برادرم چه فرقی دارم؟ من که نمیتونم به خاطر شما زندگی خودم رو خراب کنم. تازه هر چند وقت یه بار براتون دعوتنامه میفرستم که بیایید پیشمون. هرچی من میگفتم یه حرفی میزد که قانعم کنه که بر نمیگرده و تصمیم خودشو گرفته. من و پدرشم بیشتر از این که ما رو تنها گذاشته و رفته از این ناراحتیم که چرا با ما بازی کرده و راستشو نگفته، با دروغ گفتن به ما رو گذاشت و رفت. خلاصه الان من و شوهرم حال روحی خوبی نداریم. یه روز بهش گفتم تو بیا اینجا براتون یه مراسم بگیریم، یه برنامه داشته باشید، بعد هر کاری خواستی بکن و ما حداقل خوشی و عروسی تو ببینیم. ولی پسرم میگه که اون دختر قبول نمیکنه و میگه عروسی فایده ای نداره. حالا انگار کلی خرج کردیم و رفتیم ایران، یه عروسی معمولی هم گرفتیم، چه فایده ای داره؟ اینا که اونطوری که ما دلمون میخواد برامون عروسی نمیگیرن، پس چه کاریه؟ کلی هزینه کنیم، یه روز بریم و برگردیم که چی؟ یه روز به پسرم گفتم گوشی رو بده به اون دختر خانم که خودم باهاش صحبت کنم، شاید بتونم راضیش کنم. وقتی پسرم گوشی رو داد به اون دختر خانم، تا اومدم شروع کنم به حرف زدن که بتونم راضیش کنم، سریع اومد تو حرفم که ببین خانم، ما الان باید کلی خرج کنیم تا بیاییم ایران، شما برامون یه عروسی بگیرین شبیه خد، چون اونطوری که خانواده شما هستن توقعی جز این ازتون نمیره. میخواین آقایون جدا خانوما جدا عروسی بگیرین که ما اصلا اون سبک عروسی رو قبول نداریم. ما خودمون میخوایم اینجا اون سبکی که خودمون قبول داریم جشن بگیریم. شما مگر میتونین خودتون با شوهرتون تشریف بیارین، ولی فکر این که ما بیایم ایران و کلی هزینه کنیم رو از سرتون بیرون کنیم. اگر هم میخواین خیلی پسرتون رو پشتیبانی کنین، میتونین همون خرجی رو که میخواین مراسم بگیرین رو براش به عنوان هدیه بفرستین. باور کنین یه عرق سردی روی تنم نشسته بود، زبونم جوری بند اومده بود که تو اون مدتی که داشت حرف میزد نتونستم یه کلمه حتی جوابشو بدم.
با اون حرفایی هم که زد فهمیدم من هیچ مدل نمیتونم باهاش کنار بیام. فقط تنها حرفی که زدم گفتم بله، حق با شماست. بعدم گوشی رو قطع کردم. ولی روز بعد به پسرم زنگ زدم. گفتم من و پدرت اصلا ازت توقع نداشتیم که بعد از یه عمر که ما اینطور عمر و جوونیمو به پات ریختیم اینطوری جواب محبتامونو بدی. که اونم در جوابم گفت شما خیلی خودخواهین، چون زمانی که برادرم میخواست بره زود قبول کردین و بهش اجازه دادین که بره و آینده خودشو بسازه، ولی با من این رفتار رو میکنین. که منم بهش گفتم برادرت خیلی دوستانه و عاقلانه اومد و حرفاشو زد و با حقیقت جلو رفت. حتی الانم بعد از چند سال هنوز ازدواج نکرده و میگه هر زمانی خواستم ازدواج کنم میام ایران که خوشبختیمو در کنار شما جشن بگیرم. منم که نمیخوام جلوی خوشبختی شما رو بگیرم. من میدونم که اگر بچه دار شدم و هر کاری براش کردم وظیفم بوده و منتی نباید به سرش داشته باشم. ولی خب این که پسرم سالها با اون دختر بوده و بعدم با فریب دادنم ازم جدا شده و رفته، این باعث شده که قلبم بشکنه. اینی که تصمیم گرفتم سرگذشتم رو برای شما و دوستان به اشتراک بذارم، خواستم از دوستانتون خواهش کنم که برای آرامش روحی من و شوهرم دعا کنن که حالمون بهتر بشه و بتونیم با این اتفاقایی که برامون افتاده کنار بیاییم. از دوستان عزیزم تشکر میکنم که سرگذشت زندگی منو تا آخر گوش دادن. اینجا منم تشکر میکنم از دوست عزیزمون نرگس خانم که سرگذشت و تجربه زندگیشونو با ما به اشتراک گذاشتن و از شما عزیزانم ممنونم که تا پایان این سرگذشت با ما همراه بودین. اگر شما هم دوست دارین سرگذشت و تجربه زندگیتون رو با بقیه دوستان به اشتراک بگذارید، با گذاشتن کامنت زیر همین ویدیو با ما در ارتباط باشین. اگر هم به سرگذشت‌های واقعی علاقه‌مند هستین و برای حمایت از ما لطفاً کانال رو لایک و سابسکرایب کنین که هر وقت سرگذشت جدیدی از دوستان به دستم رسید و در کانال قرار دادم به شما اطلاع داده شود. در آخر هم برای شما عزیزان آرزوی موفقیت و سلامتی رو از خداوند خواهانم. شما رو به خدا می سپارم.